سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 19 از تفسیر مثنوی معنوی. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 19 از تفسیر مثنوی معنوی، یعنی بخش 4 از داستان پادشاه جهود نصرانی کش. پیشنهاد میکنم اگر 18 قسمت قبلی علل خصوص 3 قسمت قبلی رو تماشا نفرمایید از این داستان پادشاه جهود نصرانی کش، حتما تماشا بفرمایید. باعث درک بهترتون از مثنوی و علل خصوص این داستان میشه و اما گزیده ای از 3 قسمت گذشته. در این داستان مواجه شدیم با یک پادشاه یهود نصرانی کش، پادشاهی که خودش یهودی بود و بابت تعصبی که به دین حضرت موسی داشت پیروان حضرت عیسی رو میکشت و آزار میداد. اما در ادامه او یک وزیر داشت که یک وزیر هیله‌گر بود. متوجه این موضوع شد که اگر این پادشاه قصد داره تمام نصرانی ها و عیسوی ها رو از بین ببره، این گونه نمیتونه، به زور شمشیر نمیتونه اعتقاد اینها رو ازشون بگیره و هر چقدر هم که دست به کشتار بزنه ممکنه عیسویان از ترس این پادشاه یهود در ظاهر نشون بدن که پیرو دین موسی هستن، یعنی یهودی هستن، اما در باطن علقه قلبیشون به عیسی و دین حضرت عیسی باشه. بنابراین پیشنهاد یک مکری رو داد و عرض کردم این وزیر شخصیتش اقتباس شده از پولس رسول یا همون سنت پال. این مکر اثرگذار بود. از پادشاه میخواد که این کارو دیگه نکن، تو بیا منو مسله کن، دستامو ببر، بینیمو ببر، منو تا لب دار ببرم، ما ببخش به این هوا که من مثلا مسیحی بودم، در صورتی که این وزیر هم یهودی بود، و پس از اون من رو تبعید کن بین مسیحیان. من میرم اونجا و این گونه محبوب میشم. و اتفاقا این مکر هم اثرگذار بود. مسیحیان فریب خوردند و این وزیر یهودی در بین اونها محبوب شد، شروع کرد به درس و وعظ دادن به مسیحیان و در دام تقلید از او افتادن. تقلید موضوعی که مولانا با ناراحتی ازش یاد میکنه. میگه دل بدو دادن ترسایان تمام، خود چه باشد قوت تقلید عام. اشاره به این میکنه که عوام الناس، عوام مردم قرار نیست مثل که فکر بکنن، فقط دست به تقلید میزنن. برمیگردیم به داستانهای قبلی و اون توتی که در دکان فقط تقلید میکرد، اون شخصیت توتی که بارها عرض کردم بهتون در داستان قبلی، توتی و بقال چرا اصلا از حیوانی به نام توتی استفاده کرده بود. پس از این کاملا مستعسل میشه، یعنی ناراحت میشه وقتی داره این رو بیان میکنه، رو به خدا میکنه و میگه 100 هزاران دام و دانست ای خدا، ما چون مرغان حریص بینوا، میرهانی هر دمی ما را و باز، سوی دامی میرویم ای بینیاز. اشاره میکنه به این که ماها مستعد اسیر شدن در این مدل دام ها هستیم. حالا این دام که دام یک وزیر یهودی بود که خودش رو عیسوی نشون میداد، اما این نفس اماره دنیا پرست قدرت طلب شهوتران حریصه. این نفس اماره تمام گندمی که ما از طاعات و عبادات و اعمال نیکمون میایم در انبار وجودمون جمع بکنیم رو مثل یک موش میخوره. من مفصل راجع به این صحبت کردم در قسمت قبلی و مولانا به ما توصیه میکنه که اول یه فکری به حال این موش بکنیم، اول ترتیب این موش رو بدیم، این نفس دنیا پرست و منفعت طلب و شهوتران رو در قفس بکنیم، در بند و اسیر بکنیم، بعد اقدام بکنیم به عمل نیک و جمع کردن گندم و ذخیره کردن اون در انبار وجودمون. اول ای جان دفع شر موش کن، وانگهان در جمع گندم کوش کن. عرض کرده بودم که او، مولانا رو عرض میکنم، در این داستان فراز و فرودها و تغییر حالات بسیاری داره. تا اینجا مستعسل بود، خودش رو دست بسته میدید، اما دست به دعا برمیداره رو به خدا و پس از این انگار که یک انرژی میگیره. امروز به این بخش میپردازیم. در قسمت 18 تا بیت 386 براتون خونده بودم. الان میرسیم به بیت 387 و 388. گر هزاران دام باشد در قدم، چون تو با مایی نباشد هیچ غم. هر شبی از دام تن ارواح را، میرهانی میکنی الواح را. شروع به دعا میکنه.
از این نقطه به بعد عرض کردم دست به دعا برمی‌داره و میدونه که با حضور خدا در دل شر این موش از سر انبار گندم کم خواهد شد. این اعمال نیک اگر خدا همراه ما باشه گم نخواهد شد. گر هزاران دام باشد در قدم، دام هایی که راجبشون صحبت کردیم نفس رو درگیر میکنه، مثل دامی که این وزیر یهود برای مسیحیان پهن کرده بود. میگه خداوند اگه با ما باشه، در هر قدم ما اگه 1000 دام هم گسترده شده باشه، ما غم و اندوهی نداریم، چون خدا نمیذاره نفس ما درگیر این دام ها بشه و ذهن مقلد ما درگیر تقلید. هر شبی از دام تن ارواح را میرهانی میکنی الواح را. این اشاره میکنه به جدا شدن روح از جسم در خواب، که این فاصله گرفتن روح از بدن یک باور قرآنی و یک باور سنتی هست. حالا من دیدگاه تصوف رو در این باره براتون بیان میکنم. خب یکی از مسائلیه که حکما و صوفیان در رابطه با اون نظرهای مختلفی دارن، اما غالبشون یک رأی واحد دارن که البته با علم بسیار در تضاد هست. حالا دیدگاه علمی در رابطه با خواب رو بعداً قطعاً در پست‌های بعدی، مخصوصاً در پست‌هایی که از خیام خدمتون ارائه میکنم، شاید بیان کردم. معتقد هستند خواب حالتی است که عارض میشه بر جانداران و بر اثر این خواب و حادث شدنش حرکات غیر ضروری و غیر ارادی از بدن باز میمونه و حواس باطنی از کار نمیفته. یعنی این حواس ظاهری از کار میفته، جسم در حقیقت کارایی خودش رو از دست میده وقتی روح از اون جدا میشه، اما حواس باطنی نه. چون حواس باطنی یعنی همون جان، همون روح، ماهیتی افلاکی داره و به عالم بالا وصله، به عالم ملکوت وصله، اما جسم و بدن خاکی است، بنابراین اسیر هست، نمیتونه تا اون مرتبه بالا بره و خواب باعث میشه زمانی که این جان از جسم رها میشه و فاصله میگیره درگیر متعلقات جسم نباشه و فقط حواس باطنیش کار میکنه. خب این یک نقدی هم که بهش وارده، حالا بعداً قطعاً عرض کردم صحبت میکنیم، یک نقد فلسفی هم هست که اگر جان یک ماهیت مادی نیست اما جسم یک ماهیت مادی است، اولا خلط این دو با هم چگونه میشه در زمان بیداری؟ و اگر جان یک ماهیت مادی نیست، اساساً فاصله گرفتن که اون هم یک ماهیت مادی است، این وسط چی میگه؟ حالا بگذاریم، راجع به اینا صحبت نمی کنیم، ما داریم در رابطه با تصوف و عرفان صحبت میکنیم. این اشاره میکنه به یک آیه‌ای در قرآن که به وضوح به این نکته اشاره کرده. خداوند ارواح رو میستانه، روح ها رو از بدن ها جدا میکنه. اونی که قراره بمیره این روح رو در پیش خودش، نزد خودش خدا نگه میداره، اما اونی که قرار هست زنده باشه و به زندگی ادامه بده این روح رو به بدنش باز میگردونه. در خواب این روح ها رو قبض میکنه، میگیره، اما در بیداری این روح رو برمیگردونه به بدن. به همین دلیل هم خواب رو برادر مرگ میدونه، چون ارتباط روح و جسم به حد اقلی ترین حد ممکنش میرسه. میرهند ارواح هر شب زین قفس، فارغان از حکم و گفتار و قصص. شب ز زندان بی خبر زندانیان، شب ز دولت بی خبر سلطانیان. اشاره میکنه به جدا شدن روح از بدن. این قفس رو که میبینید با صاد نوشته شده این بالا، بدین جهت هست که در زبان عربی با صاد نوشته میشه، اما در زبان پارسی با سین تحریر میشه. اینجا عربی نوشته شده. اشاره میکنه به این که تن مثل قفسی میمونه که روح رو در خودش اسیر کرده و نمیذاره این روح فارغ بشه و پرواز بکنه به عالم ملکوت. میگه هر شب ارواح از قفس تن رها میشن، طبق همون آیه‌ای که عرض کردم خدمتتون از قرآن، و از قید و بند ابدان یعنی بدنها رها میشن و دیگه درگیر حکم و گفتار و قصص نیستن، در بند احکام و حکم این و آن و قصه هایی که از جماعت میشه نوند و در حقیقت گفتار عموم مردم و این عالم محسوس مادی دیگه نیستن. از اینها خلاص میشن چون از جسم فاصله گرفتن و این مواردی که ذکر کردم، این نگرانی های دنیوی و این محسوسات مادی مخصوص جسم هست، مخصوص روح نیست. شب ز زندان بیخبر زندانیان، شب ز دولت بیخبر سلطانیان. در خواب همه مثل همه با هم برابرن، نه پادشاه میدونه پادشاهه و نه در حقیقت
زندانی حس میکنه که زندانیه. بنابراین خفته ها هم شبیه به مردگان همه با هم برابرند و از عالم بیرون غایبند. در بیت 391 و 392 میگه نی غم و اندیشه سود و زیان، نی خیال این فلان و آن فلان، حال عارف این بود بی خواب هم، گفت ایزد هم رقودن زین مرم. میگه کسی که در خوابه غم و اندیشه سود و زیان نداره، همونطور که عرض کردم، چون اینها محسوسات مادی و دنیوی است. کسی که دیگه روحش از قفس تن رها شده نه غم این رو داره که زیان ببینه، نه در پی اینه که سود بکنه، نه خیال این فلان و آن فلان، نه به فکر اینه نه به فکر اونه، نه در ذهنش رسیدن به فلان منفعت رو میپرورونه و نه در ذهنش نگران از دست دادن فلان نعمت هست. کلن روحش از همه این حواس منقطع میشه و تمام میشه میره. حال عارف این بود بی خواب هم. میگه عارف دقیقاً حس و حالش همینه، انگار با چشم باز میخوابه. گفت ایزد هم رقودن زین مرم. زین مرم یعنی از این تعجب مکن، رم نکن، از این متعجب نشو. رقود رقده یعنی خواب، مرقد از همین کلمه رقده میاد، به معنی خوابگاه هست، خوابگاه ابدی. حالا هر کدوم بشه چیزی میگیم. مزار میگیم چون میان و آدم رو زیارت میکنن، میان در حقیقت سر میزنن. و مدفن میگیم برای اینکه دفن میشه. مقبره میگیم و قص الهازا. بنابراین میشه هم خواب بود و هم بیدار و مولانا این گونه حال عارف رو برای ما تصویر میکنه. حال عارف این بود بی خواب هم، یعنی انگار با چشم باز خوابیده، بیداره اما حالتی رو داره که ما در خواب داریم. او بیداره اما رویا میبینه، چون در بیداری هم به این قدرت رسیده که روحش رو از بند و قفس جسم رها بکنه. به این قدرت روحی رسیده که در بیداری هم روحش درگیر جسم و غرائز و در حقیقت خواستهای جسمش نباشه. این هم رقودن زین مرم هم اشاره میکنه به آیه 18 سوره کهف که به همین موضوع اشاره میکنه. خدا پیغمبر میگه اگه میرفتی در غار اصحاب کهف رو میدیدی فکر میکردی که اینها در حقیقت بیدارن اما خفته بودن، خواب بودن، با چشم باز خوابیده بودن انگار، مثل حالی که عارف داره. حالا در ابیات بعدی توضیح میده قشنگ براتون منظورش چیه. خفته از احوال دنیا روز و شب، چون قلم در پنجه تقلیب رب. آنکه او پنجه نبیند در رقم، فعل پندارد به جنبش از قلم. این در تقلیب رب بودن، چون قلم مثل قلم در دست و در ید خداوند بودن، انگار خداوند این قلم رو گرفته و داره در حقیقت می نویسه و نقش و نگار میزنه. این مفهوم رو دقیقاً غزالی هم قبل از مولانا به همین شکل استفاده کرده بود. منظورش اینه که عارف در این دنیا هست اما حقیقتاً انگار در دنیا نیست، دائما در حال دیدن رویا و خواب هست، در حالی که بیدار هست. یعنی به اسرار و رموز دسترسی داره، پشت پرده ها رو میبینه. این حکایت خواب هست، نمیدونم در خواب دقت کردید یا نه، شما محدودیتی ندارید، یعنی عجیب ترین اتفاقات رو میبینید، چیزی که اصلا به مخیله شما حتی خطور هم نمیکنه میبینید اما متعجب نمیشید در خواب. حالا بعدن که در بیداری خوابتون رو اگر چیزی شو یادتون مونده باشه مرور میکنید، متعجب میشید که من چجوری نفهمیدم این خوابه، این که اصلا هیچ قاعده‌ای نداشت این چیزی که من دیدم. و این اشاره به همین موضوع میکنه که شما توان دیدن پشت پرده رو، این نگاه عرفا هست. عرض کردم نگاه علمی به خواب که اصلا کلاً با در حقیقت نگاه ماورایی متفاوته و ضد این حرفا هست. قطعاً بررسیش خواهم کرد چون خواب یک پدیده جذاب از لحاظ علمی هم هست، مفصل بهش خواهم پرداخت. اما اساساً در یک موضوعی مشترک هستند، اینکه نظام علیت، این علت و معلولی میگسله، زمان و مکان در هم میره و شما پدیده هایی رو میبینید که در عالم عادی اگر در این عالم ببینید، وقتی بیدار هستید ببینید متعجب میشید، اما در خواب اینگونه نیست. خفته از احوال دنیا روز و شب، عارف رو میگه، فرق نمیکنه روز و شب از احوال دنیا فارغه، انگار خواب داره میبینه. چون قلم در پنجه تقلیب رب، مثل قلمی میمونه که یک قلمگردان داره و این قلمگردان خداست، خودش رو صاحب رأی نمیدونه، این من رو نداره.
معتقد این قلم اگر میگرده هم خدا داره میگردوندش. به همین دلیل هم عارف بدون این محدودیت ها رازها رو میبینه و عملا دست های پشت پرده، این اینویزیبل هندز رو میبینه. آنکه او پنجه نبیند در رقم، فعل پندارد به جنبش از قلم. میگه اگه شما نگاهتون سطحی باشه فقط نوک قلم رو ببینید، خب میبینید خودش داره حرکت میکنه. همین کلمه اشتباهی تقریبا میتونم بگم که ما به قلم نسبت میدیم، به پن میگیم خودکار. این اصلا اتفاقا خودکار نیست، به خاطر همین دید سطحی هست. این قلم خودکار نیست، اتومات نیست، یک قلمگردان داره. آنکه او پنجه نبیند در رقم، کسی که نگاهش فقط به نوک قلم باشه، سقف نگاهش تا همونجا باشه، این نگاه رو بالاتر نگیره و ببینه یک پنجه این قلم رو در دست گرفته، فعل پندارد به جنبش از قلم. فکر میکنه این قلم هرچی که داره مینویسه خودش داره انجام میده، در صورتی که او از خودش اراده ای نداره. عارف معتقد البته شما چه ببینی چه نبینی قلمگردان هست. حالا اینکه شما سقف نگاهت کجاست یک موضوع دیگه. از خود مولانا میگه پرکا هم در مساف تندباد، خودش رو این شکلی بیان میکنه، خودش رو این شکلی تفسیر میکنه و تصویر میکنه برای شما. یا مثل یک پرکاه میمونم در مساف تندباد، اصلا در حد و اندازه‌ای نیستم که من اصلا بخوام از کلمه من برای خودم استفاده بکنم، بخواد من را از جا میکنه به سادگی. شمه‌ای زین حال عارف وانمود، خلق را هم خواب حسی در رو بود. رفته در صحرای بیچون، جانشان روحشان آسوده و ابدانشان. میگه خدا برای اینکه مردم یک شمه‌ای، یک اندکی از حال و احوالات عرفا رو درک بکنن، خواب رو بر مردم مقرر کرده. مردم وقتی میخوابن میتونن اندکی از حال و احوالات عرفا رو درک بکنن. این جدا شدن روح از جسم، این فراغت روح از جسم و این آرامشی که عرفا همیشه همراه خودشون دارن، به واسطه اینه که در خواب هم، در بیداری هم مثل خواب رفتار میکنن. این گونند، همیشه رویا میبینن، مثل ما که در خواب رویا میبینیم و این رویاها حقیقتا قدرتمند هم هستن، تعجب برانگیز هم هستن برای ما اگر تجربهشو نداشته باشیم. خود مولانا میگه حمله های تیز طوفان های روح، هست 100 چندان که آن طوفان نوح. طوفان نوح چقدر سنگین بود. این حمله های طوفان روح وقتی که در بند جسم نیست 100 برابر اون طوفان های نوح سهمگین هست. جای دیگه میگه عاشقان در سیل تند افتادن، بر غذای عشق دل بنهادن. عاشق مثل همون پرکا در مساف تندباد میمونه، در سیل تند افتاده. رفته در صحرای بیچون، جانشان روحشان آسوده و ابدانشان. میگه این روح، این جان پر کشیده رفته در صحرای بیچون، در عالم ملکوت رفته. این روح اول همون جان و روحی است که ما میشناسیم. روح دوم در مصرع دوم، روحشان آسوده و ابدانشان، این روح دوم روح حیوانی هست. روحی هست که در خواب هم عقیده عرفا همراه آدم هست، از این جهت که یک سری از امور غیر ارادی شما مثل گردش خون و تنفس و اینها رو کنترل میکنه. به این میگه روح حیوانی. بنابراین این روح دوم که میگه آسوده هست، میگه روح اول همون جان که پرواز کرده در عرفا به سمت ملکوت و در صحرا و عالم بیچون هست، و این روح حیوانی هم آسوده در بدنها خوابیده، کاری نداره، در کالبدشون در زمین این روح آرمیده و همیشه آرامش دارن. در بیت 397 اشاره میکنه به اصل بازگشت روح به بدن. تا الان خدا میخواست یک شمه‌ای از حال عرفا رو به مردم نشون بده و خواب رو براشون مقرر کرده بود. در خواب برای مردم این روح رو میکنه و به عالم بیچون میبره، به عالم ملکوت میبره و حالا پس از این باید این روح برگرده به بدن و درگیر همین محسوسات این جهانی و مادی بشه و اون شخص بیدار بشه از خواب. میگه و سفیری باز دامن در کشی، جمله را در داد و در داور کشی. این سفیر کشیدن رو من راجبش بسیار صحبت کردم خدمتتون. وقتی شکارچی میخواد مرغی رو شکار بکنه سفیر میکشه. سفیر کشیدن یعنی صدای سوت مرغان رو در آوردن. سوتی میکشه که هم نوای صدای مرغان هست. اون مرغ فکر میکنه مرغ دیگری اینجا هست و این صدا از اون مرغ داره میاد و اسیر دام میشه. میگه مثل پرنده جلدی که رهاش کردی دوباره برمیگرده. سفیر میکشی، این سوت رو میزنی و این مرغ به سمت این دام برمیگرده. این روح به سمت این دام بدن
برمیگرده. این قفس تن که تن و جسم رو دام میدونه، میگه این روح مجددا در این اصل برمیگرده به بدن. جمله را در داد و در داور کشی. در داد و داور کشیدن یعنی رجوع دادن روح به همین شرایط و مقتضیات جهان محسوسات، موضوعاتی که دائما در جهان محسوس باهاش در تماس هستیم. فالق الاصباح اسرافیلوار جمله را در صورت آرد زان دیار. فالق الاصباح یعنی کسی که صبح رو طالع میکنه، کسی که باعث طلوع صبح هست، یعنی خداوند دیگه. میگه خداوند این شب رو میدره و در حقیقت با دمیدن سپیده این شب رو میشکافه و صبح رو طالع میکنه. دقیقا مثل اسرافیلوار این کار رو میکنه. جمله را در صورت آرد زان دیار. این همه ارواح رو از اون عالم ملکوت دوباره وارد این بدنها میکنه و درگیر عالم محسوسات میکنه. روح‌های منبسط را تن کند، هر تنی را باز آبستن کند. میگه بر اساس همین اصل بازگشت روح به بدن، روح‌های منبسط را تن کند. این روح‌هایی که بست پیدا کردن رو مجددا دوباره دعوتشون میکنه به بند تن، دوباره مقیدشون میکنه به همین کالبدها. هر تنی را باز آبستن کند. آبستن کردن یعنی باردار کردن. میگه هر بدنی رو مجددا به وسیله روح باردار میکنه. معتقد هست که به واسطه روح هست که بدن میتونه از خودش اختیار نشون بده. در غیر این صورت وقتی روح در بدن نیست، بدن اراده ای از خودش نداره. این اشاره به در حقیقت تفکر ارسطو هم داره که حالا جلوتر عرض میکنم خدمتتون. اسب جانها را کند آریز زین، سر النوم و اخو الموت است. این مثال بسیار جذابتر و مثال بسیار عمیق‌تری است. اسب جانها را کند آریز زین، میگه شبها این گونه است. روح رو اسب میدونه و زین رو جسم میدونه که بر روی روح سوار هست. بنابراین خود اسب روحه. برخلاف تصور عموم که سوال میکنن این روح کجاست، کجای بدن قرار داره و بدن رو حامل روح میدونن، مولانا و حتی عرض کردم ارسطو هم همین گونه فکر میکنه، همین عقیده رو داره که روح حامل بدن هست. روح بدن رو به دوش میکشه، روح بدن رو زنده نگه میداره. در غیر این صورت وقتی که روح در بدن نیست، بدن کاری ازش ساخته نیست. پس بدن سوار روح شده، مثل زین سوار اسب. حالا شما این زین رو اگر پرت بکنید یه گوشه‌ای، اسب به قوت خودش باقیه. اسب جانها را کند آریز زین. شبها اینجوریه، این اسب جان این روح رو آریز زین میکنه. این زین رو میگیره پرت میکنه یه گوشه‌ای. این اسب میتونه تاخت و تاز بکنه، این روح آزاد خواهد شد. سر النوم و اخو الموت است. این مصرع دوم همون اشاره میکنه به همون موضوعی که عرض کردم که خواب برادر مرگ. سر النوم و اخو الموت، نوم یعنی خواب، اخو الموت هم یعنی برادر مرگ. اشاره به همون موضوع میکنه که این گونه است. به همین جهت که روح از بدن فاصله میگیره و تعلق روح به بدن در حد اقلی ترین حالت ممکنش قرار داره، بنابراین خواب میتونه برادر مرگ باشه و چیزی شبیه به مرگ. لیک بهر آن که روز آیند باز، برنهد بر پاش پابند دراز، تا که روزش وا کشد زان مرغزار، و از چراگاه آردش در زیر بار. میگه برای اینکه روح هنگام روز دوباره به بدن برگرده، یک پابند درازی وصل میکنه به این روح، از جسم به روح، که این روح ارتباطش با بدن کاملا منقطع نشه، چون اگه کامل قطع بشه که فرد دچار مرگ میشه. منظور از پابند هم همون روح حیوانی هست که عرض کردم، روحی که عوامل غیر ارادی بدن رو مثل گردش خون و تنفس و این مسائل در حقیقت کنترل میکنه. میگه این رو نگه میداره، این مثل یک پابند دراز میمونه از جسم به روح که پرواز کرده و در عالم ملکوت مثل یک اسبی که زین نداره داره تاخت و تاز میکنه. این رو نگه میداره برای اینکه سر صبح این رو دوباره برگردونه توی همون بدن، مثل نامه‌ای که از یک پاکت در اومده و مجددا دوباره باید برگرده به اون پاکت. چون یه وقت ممکنه اتفاقی تعبیر جذابی هم خود مولانا در رابطه با این موضوع داره که اتفاقا خدا خیلی رو این پاکت ها و این نامه ها حساب میکنه. این در میاره بسیار حواسش جمعه که در کدوم پاکت دوباره قرارش بده
وقتی که دوباره داره برمیگرده به پاکت اشتباه نشه، نفهمیم چی از کجا در اومده. این پابند دراز رو برای همین نگه می‌داره تا که روزش وا کشد زان مرغزار و از چراگاه آردش در زیر بار. میگه خداوند در حقیقت روح رو به بدن متصل در یک حد اقل‌هایی نگه می‌داره که وقتی که روز میشه این روح رو از همون عالم غیب، این اسب بدون زین رو از عالم غیب که در حال تاخت و تاز در چمنزار عالم غیب بود، در چراگاه عالم غیب داشت میچرخید، رو برگردونه مجددا به بدن و ببردش زیر تکلیف باری که هر روز این بدن به دوش میکشه در جهان محسوسات. کاش چون اصحاب کهف این روح را حفظ کردی یا چو کشتی نوح را. این کاش روح که همون شب برده بودی همونجا نگهش میداشتی، دوباره میاد به این دنیا که چی بشه. اقبال لاهوری از مرحوم عبدالقدوس گانگهی نقل میکنه که پیامبر به معراج رفت و برگشت، والله اگر من میرفتم بر نمیگشتم. و اقبال لاهوری میگه این بهترین تفسیر از حال صوفیانه که واقعا حقیقتا دلشون نمیخواست برگردن. کاش چون اصحاب کهف این روح را حفظ کردی یا چو کشتی نوح را. میگه کاش این روح رو مثل همون اصحاب کهف پیش خودت حفظ میکردی، مثل کشتی نوح که از طوفان حفظش کردی، کاش این روح رو هم پیش خودت نگه میداشتی، برش گردوندی که چی بشه. تا از این طوفان بیداری و هوش وارهیدی این ضمیر و چشم و گوش. میگه کاش این چشم و گوش و دل و این ضمیر و این دعوت نمی کردی به این طوفان بیداری و هوش. کاش این روح رو که گرفته بودی برش نمی گردوندی به این بدن. این بیداری و هوش یک بیداری و عقل و درک و فهم جزئی است. ما فکر میکنیم فهمه. مولانا اینگونه میگه. به همین دلیل هم هست که سکر رو بر سهو ترجیح میده. سکر یعنی اون حالت استغراق، غرق شدن در مستی دیدار. اون بیهوشی و از خود بی خود شدگی رو ترجیح میده به سهو. سهو در اصطلاح صوفیان، در اصطلاح تصوف، به حالتی گفته میشه که پس از این از خود بی خود شدگی رخ میده و طرف به خودش میاد، هوشیار میشه. اون سکر رو به سهو ترجیح میده. میگه من وقتی که غرق شدم در اون عالم و مستم از خود بی خودم، فرمون دست خداست، این بار من رو او به دوش میکشه. کاش همونجا میگرفتی نگهش میداشتی، برش نمیگردوندی تو این بدن. کاش چون اصحاب کهف این روح را حفظ کردی یا چو کشتی نوح را. همین رو میگه وقتی این روح دست تو، این بار روی دوش تو خودت هر وری بخوای میبری. پرکا هم در مسافه تند باد که عرض کردم خدمتتون. ولی وقتی این بر میگرده به بدن، در حالت سهو قرار میگیرم، خب این بار رو خود من باید به دوش بکشم. با چی؟ با این طوفان بیداری و هوش که یک هوش جزئی است و یک درک جزئی از عالم محسوسات هست. در ابیات انتهایی این بخش میگه ای بسا اصحاب کهف در جهان، پهلوی تو پیش تو هست این زمان. غار با او یار با او در سرود، مهر بر چشم است و بر گوشت چه سود. ای بسا اصحاب کهف در جهان، پهلوی تو پیش تو هست این زمان. اشاره میکنه به اینکه ای بسا در همین عالم هم، در همین عالم محسوسات هم هستن کسایی که در خواب و رویا به سر میبرن ولی بیدارن ها. اولیای خدا رو میگه. هستن کسایی که این حالت روحانی رو همراه خودشون تجربه کردن و همراه خودشون دارن و خود رو در پنجه تقلیب رب میبینن، خود رو مثل یک پر در مساف تندباد و طوفان میبینن و خودشون رو مقهور قدرت خداوند میبینن و شبیه به دیگران هم زندگی میکنن ولی تو اونا رو نمیبینی ها. هستن این مردان خدا هم. غار با او یار با او در سرود، مهر بر چشم است و بر گوشت چه سود. این یار غار هم که در ادبیات ما هم جاری هست، وقتی میخوایم بگیم یه نفر دو نفر خیلی با هم صمیمی هستن میگن یار غار هستن با هم. اشاره میکنه به پیامبر و ابوبکر زمانی که از مکه خارج شدن، یکی دو شبی رو این هجرت رو که آغاز کردن در حقیقت غار بودن و به همین دلیل هم میگیم دو نفر وقتی با هم صمیمیان یار غار هستن. که چه فایده داره؟ اینا هستند. ای بسا هستند آدم هایی که در خواب و رویا در بیداری به سر میبرن. اولیای خدا هستند، در هر عصری هستند. ولی وقتی تو مهر زدی بر چشم و گوشت چه سودی داره وقتی نمیتونی اینها رو پیدا بکنی؟ اشاره میکنه به این موضوع
مولانا و بسیاری از عرفا در تصوف اعتقاد به حقیقت شخصیه و حقیقت نوعیه دارن. حقیقت شخصیه یعنی وجود جزئی و مخصوصی که در کالبد جسم مجسم میشه و حالا یک خصوصیت مشخصی داره. به عنوان مثال من آرش جاهلم. این حقیقت شخصیه من آرشه. اما حقیقت نوعیه جهله. من اگر جاهلم، شخص من جاهله، این حقیقت شخصیه از بین میره، من میمیرم. جهل که از بین نمیره. این جهل در در عصرهای مختلف ظهور میکنه، در کالبدهای دیگری. این جهل میشه حقیقت نوعیه. مولانا و صوفیان معتقد هستند که این حقیقت نوعیه در هر عصری میتونه در هر کالبدی ظاهر شه. به انبیا و اولیاء الهی اشاره میکنه. میگه در هر عصر اینها هستن. کافیه شما بر چشم و گوشتون مهر نزده باشید، بتونید اینها رو ببینید. اونها هم مثل بقیه زندگی میکنن، اما در بیداری در حال تماشای رویا و خواب هستن. اطراف خودشون رویا میبینن، چون روحشون از جسمشون رهاست، اصلا مسیر دیگری رو پیگیری میکنه، اما در ظاهر شما همانگونه میبینیدشون. شیخ محمود شبستری هم به این موضوع اشاره کرده. بود نور نبی خورشید اعظم، گه از موسی پدید و گه ز آدم. خود مولانا هم در یک غزل دیوانه کننده، یک غزل نغز، به این موضوع اشاره داره. آن سرخ قبایی که چو مه پار برآمد، امسال در این خرقه زنگار برآمد. حقیقت نوعیه رو میگه اون موقع اونجوری بود، الان اینجوریه. آن ترک که آن سال به یغماش بدیدی، آن است که امسال عربوار برآمد. آن یار همان است اگر جامه دگر شد، آن جامه به در کرد و دگر بار برآمد. این جامعه عوض میشه. این حقیقت نوعیه در کالبدهای متفاوتی ظهور میکنه. آن باده همان است اگر شیشه بدل شد، بنگر که چه خوش بر سر خمار برآمد. این نیست تناسخ، سخن وحدت صرف است، که از جوشش آن قلزم زخار برآمد. بارها عرض کرده بودم، یکی از دوستان پرسیده بود از من که مولانا به تناسخ اعتقاد داره یا نه. اینجا داره میگه این نیست تناسخ، سخن وحدت صرف است. تبیین این ماجرا رو میسپره به داستانی که در قسمت بعدی براتون تعریف میکنم. یعنی خود مولانا این بخش رو سروده وسط داستان پادشاه جهود نصرانی کش، یهو میپردازه به مسئله لیلی و داستانی گفته قصه دیدن خلیفه لیلی را، که خلیفه لیلی رو میبینه، میگه این که انقدری که میگفتن قشنگ نیست، که این زیبایی نداره اونجوری که تعریف میکردن ازش. که این نشون میده که درک هر حسی از عهده هر کسی بر نمیاد. این شامه هر رایحه‌ای رو درک نمیکنه. بنابراین شما اگر میخوای زیبایی لیلی رو هم ببینی، باید حتما از دریچه چشم مجنون بهش نگاه بکنی. در غیر این صورت قادر به درک این زیبایی نیستی. اگر بر چشم و گوش مهر زده باشی، همان گونه که در ابیات قبلی گفته بود، ممکنه متوجه این موضوعات نشی. یار در غار در کنار تو باشه، اما بر چشم و گوشت مهر زده باشی و متوجهش نشی. این داستان رو به خوبی در اپیزود بعدی شکافته و من هم براتون میشکافم. بنابراین برای اینکه پست بعدی رو هم از دست ندید، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نفرمودید، لطفاً کانال رو همین الان سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو بزنید. لیست شبکه‌های اجتماعی ما رو بچه‌ها همیشه این کنار تقدیم حضورتون میکنن، لینکش هم در دیسکریپشن، حتما عضوشون بشید. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری داشتید، میتونید اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید و همیاریتون رو به ما برسونید. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.